خب برای یادگیری نرم افزار کتیا از نظر من کتیا یه بخشی از شهرک صنعتی بزرگه برای طراحی و تولید قطعه یا خودش هم میتونیم شهرک صنعتی بگیریم در نظر بگیریم. اگه یادتون باشه ما گفتیم از شهرک صنعتی میایم ما از ورودی شهرک خب میایم و میریم خیابونای دیگه، میریم مثلا هر خیابونی برای یه کاری هست و میریم اون خیابون. خب بعد ما رفتیم تا کارگاه مدل سازی آرندمان خب که توش سه دستگاه. پس ما عین همون میام توی از ورودی شهرکمون میایم و میرسیم به یک کارگاه مدل سازی که اینجا اسمش هست پارت دیزاین. خب توی کتیا به این شکل هست که کتیایی که ما استفاده میکنیم اینه که راحت میای استارت میزنی میای، اما اصولش اینه و ورژن‌های بالاتر 3D Experience چه حالت هست یه دونه درگاه داره. خب این درگاه بر حسبی که شما چه یوزری هستی میتونید وارد بشی و وقتی که وارد شدید اول بار میرید این میدون اصلی این 3D Experience و میگه آقا من میخوام برم طراحی قطعه کنم یا میخوام برم نمیدونم کارهای حالا هر کنم براش مثلا داشته باشم سیمولیشن داشته باشم یا اینکه فضای حالا اشتراکی داشته باشم یا اینکه با تامین کنندگانم در ارتباط باشم. هر جهتی مربوط به یک سری اپلیکیشن هست و هر کنم کلیک کنه اپلیکیشناش باز میشه. اما اگه ما فعلا شرکتی هایی که حالا به پایتر باز میکنیم به این شکل است که راحت میان و هیچ کی ازمون یه ورودی نمیخواد و راحت میان و به همه این محیط ها دسترسی داریم. خب میام تو هم کارگاه مددی که اومدیم اونجا اگه یادتون باشه یه دستگاه بود، دستگاه تراش بود، دستگاه فرز بود، دریل بود، دستگاه برش بود. این دستگاه رو ما به صورت مجازی اینجا داریم. خب دستگاه تراش ما مثلا میشه گروه. حالا ما تراش رو برای قطعه که امروز کار کردیم زیاد استفاده نکردیم، اما اومدیم یه قطعه کشیدیم، همون قطعه رو من اینجا هم میخوام دوباره بکشم. اول بار اومدم و یه دونه یونولیت انتخاب کردم. یونولیتم شاید کمی بزرگ بود یا ابعادش مشخص نه. این یونولیتی که انتخاب کردم گذاشتمش روی یه میزی و روی اون میز شروع کردم خط کشی کردم و شروع کردم به برشش و بعد دوباره یه قطعه دیگه چسبوندم روی قطعه اول. چجوری حالا این کار رو میکنیم؟ یه دستگاهی داریم کارش پد، کارش اینه که همون فرما رو برای ما مهیا میکنه، همون حالا هر جنسی مهیا. دستور پد رو میزنم، بعد این پد میگه که خب یه میزی بده تا من اونا رو بشینم روش، یه سطحی بهم بده که هرچی من تهیه کردم بذارم روش. من میگم که به صورت فرضی سطحی که دارم این سطح. بعدش ما میریم وارد محیط دیگه میشیم، میریم محیط اسکچ. فکر کنید اصلا این اسکچ همون میز کار کوچکی داخل کارگاه. یه سری ابزار داره، مثلا توش خطکش داریم برای خط کشیدن، یه سری شابلون داریم اگه شکل‌های خاص داشته باشیم با اون شابلون میکشیم و یه سری ابزار اندازه‌گیری داریم و یه سری ابزار مهم قید دادن که حالا ما بعد باشون آشنا میشیم. کاری که من اونجا کردم اینه که یه فوم انتخاب کردم، خیلی هم نمیدونستم چیه، یه ابعادی داشت، حالا من اینو با شابلون میکشم. یه فوم بود انتخاب کردم، اومدم ارتفاعش چقدر بود، مثلا 40 میلیمتر. یه فوم خام.
اینو اومدم دور و برش رو جوری بریدم که ابعاد چند در بیا 15 سانت به 20 اومدم با اره بریدم. دستگاه اره ما پاکت هست. خب اومدم با پاکت اون فومم برداشتم و روی اون یادم باشه با گونیا اومدم که یه قسمتشو جدا کردم، یه چیزی کشیدم، کشیدم. این بار اندازه زدم. اندازه زدنم چجوری بود؟ خب و بعد من رفتم قسمت اره خب و این کناره ها رو جدا کردم. این نصر پاکت من وقتی که میزنم در واقع بر حسب این مسیری که هست کناره ها رو جدا میکنه. اما چه فرقی داره با اون کار من؟ وقتی پاکت رو میزنم بیرون رو برداشت، داخل رو برداشت، بیرون رو برام نگه داشت. بیشتر ما اینو نیاز داریم. اما کاری که من اینجا کردم چی بود؟ سمت دیگه رو برداره، داخل رو برام حفظ کنه. بعد یه دستور دیگه اومدیم روی همین فوم یه قسمتی رو من خط کشی کردم و یه فوم دیگه گذاشتم روش. عمل پد رو در واقع انجام دادیم. مثل 6 سانتی من اینجا یه خط کشیدم و یه فوم 40 میلیمتری گذاشتم روش با همین. حالا اینجا دو تا سوراخ ایجاد کردم. چجوری ایجاد کردم؟ من دوباره اومدم 2 تا خط اینجا کشیدم، یه اسکچ اومدم 2 تا نقطه ایجاد کردم اینجا. خب اون موقعی که داشتم میکشیدم گفتم از این کناره ها هر کدوم 5 سانت، از اینجا 4 سانت، دوباره از 4 سانت و 5 سانت. وقتی که اینو کشیدم که کمی نور مشخص تر باشه، این 2 نقطه رو داشتیم و ضرب در زده بود. اومدم از دستگاه دریلمون استفاده کردم، گفتم این نقطه رو سوراخ کن، مثلا اینو راه به در کن. خب مته که بسته بدم مته 15 و دوباره دریل این نقطه از این سطح شروع کن و سوراخ. ما با یه سری دستگاه اومدیم این قطعه رو تو واقعیت ایجاد کردیم، اینا به صورت مجازی داریم همون کار میکنیم. خب این دستورات خیلی الان گزینه‌های دیگری دارن و توضیحات دیگری دارن، اما من اومدم یک کلیت یک کارگاه مدل سازیمون رو براتون توضیح دادم.